همراه هستیم با خانم فرزانه روستایی از استکهلم. مسئول پزشکیان، حادثه مرگبار و انفجار در معدن زغال سنگ تبس را نتیجه تحریم ها دونست. آیا به نظر شما واقعا این حادثه ربطی به تحریم ها داره؟ تحریم ها قطعا همه مسائل ایمنی، اجتماعی، اقتصادی کشور رو تحت تاثیر قرار داده، اما به نظر میرسه که هر جایی که نقصی در مدیریت وجود داره یا کسی نمیخواد مسئولیت رو بپذیره، اون جایی که میشه توجیه کرد مسئله تحریم هاست. من فکر نمی کنم که مسئله تحریم ها ربطی به معادن داشته باشه، بیشتر مسئله مدیریت هست، مسئله واگذاری به بخش خصوصی هست، مسئله اینه که نظارت نیست و کارگر ارزان، گرسنه، بدون شغل و بدون حمایت، کارگرانی که برای 12 میلیون تومان حاضرن هر ساعتی رو که شما بگید کار بکنن، این موضوعی که کارفرما رو یا صاحب معدن رو یا اون کسی که مدیر هست رو مجاب میکنه که به هر ترتیبی شده از معدن استفاده کنن و استخراج رو انجام میدن، و اینکه جان کارگران به خطر میفته، یک بحران اجتماعی به نظر من یک بحران اجتماعی خیلی کوتاه مدت خواهد بود و فراموش میشه. موضوع مسئولیت نپذیرفتن مسئولان و مدیران کشور و سازمان صنایع اصل قضیه است، نه مسئله تحریم ها که این آقایون همه چیز رو میخوان بگردن تحریم ها بیاندازن. اما یک سوال کلی، چرا همچنان در ایران زغال سنگ استخراج میشه و آیا این تجارت اینقدر پرسوده که بسیاری از این معدنکاران حتی مجبورن که در شیفت های نیمه شب کار کنن؟ تحرا همطوری خدمتون گفتم یک شغله و وقتی که کارگر ارزان هست استخراج ادامه داره. حالا خطری هم هست، من فکر میکنم که هم کارگران به جان میپذیرن به دلیل دانش کمی که دارن، دانشمندی کمی دارن، و هم مسئولان خب براشون میصرفه دیگه. کارگر که حاضر میشه، این در واقع یک نوع بردهداریه وقتی که معدنی که حفاظ نداره و اصلا امنیت نداره، یک نفر به خاطر تأمین نانش، به خاطر هزینه کرای خونش، کسانی که در اون حوالی هستن، گرگان، خراسان جنوبی، همه در اون معدن کار میکردن، همه از اقشار بسیار ضعیف و از اقشار آسیب پذیر هستن. حتی شرایط بدتر از این هم باشه میرن کار میکنن، چون کار دیگری نیست، از کجا نان و زن بچه‌اش رو تأمین کنن. من این رو خدمتتون گفتم قبلا، در انگلیس زغال سنگ در انگلیس خب خیلی مسئله مهمه، تا سالها گرمایش خونه ها اصلا با زغال سنگ بود، اما اینا همیشه کارگرها همیشه یک قفس قناری با خودشون داشتن. من یک توییت هم در ارتباط زدم، وقتی که میرفتن توی معدن این قفس قناری رو هم با خودشون میبردن. قناری به دلیلی که خیلی سریع تنفس نفس میکشه و خیلی کوچیکه، اگر نشت گاز باشه قناری میمیره و در جا از اونجا میفهمن که نشت گاز هست یا خطر انفجار گاز هست، بلافاصله اون کار رو تعطیل میکردن و اون تکنیکای ایمنی رو اکتیو میکردن. در ایران چنین سیستمی نیست، اصلا اون حداقل 100 سال پیش با قناری میشد امنیت رو تامین کرد، در ایران حتی این تکنیک ها هم نیست. مسئولین هم با وجودی که هزینه سیستم تامین امنیت از واردات زغال سنگ بسیار بسیار کمتره، خیلی تن بهش نمیدن و ترجیح میدن اون رو بندازن گردن تحریم ها. اما مسئله که چرا وارد میکنن، توضیحش اینه که در حال ما معادن زغال سنگی داریم که میشه ازش استفاده کرد، منتها معادن زغال سنگ ایران مال یک دورانی از زمین شناسی است که مثلا با معادن زغال سنگ انگلیس رو نمیشه مقایسه کرد. معادن زغال سنگ ایران رو به صورت خالص و خام و اونجوری که استخراج میشه نمیشه در صنایع فولاد استفاده کرد، نمیشه تبدیل به کوک کرد. این حتما باید با زغال سنگی که از خارج وارد میشه و کیفیتش خیلی بالاست، قدرت حرارت زیادتری تولید میکنه یا هر چیزی که هست، باید این رو مخلوط کرد تا بشه ازش استفاده کرد. در هر حال شما در نظر بگیرید که سالانه حدود 4 میلیون تن زغال سنگ در کشور ما تولید میشه، 4 میلیون تن مصرف میشه که 1.800 میلیون تنش فراوری شده است و سالانه 3.5 میلیون تن زغال سنگ کنسانتره مصرف میشه که زغال سنگیه که با زغال سنگ وارداتی محلول میشه تا قابل استفاده بشه. با این احوال مسئله اینه که بخش خصوصی که این معادن رو معمولا خریداری میکنن، معادنی که در هر حال در سر و سر کشور بخش است، ما معادن خیلی زیادی در کشور داریم. من یه بار یه آماری هست ببینید، گفته میشه ما 6025 معدن فعال داریم،
از این 6025 معدن فعال 1200 معدن فقط امنه، بقیهشون امن نیست. خب 6000 معدن در کشوری که معادن در هر حال معادن خیلی زیادی در کشور ما داره و یه بخشی از اقتصاد رو تامین میکنه دیگه، این مسئله مهمیه. اما جابجایی معدن ها و جابجایی مالکیت معدن ها از بخش دولتی به خصولتی و به بخش خصوصی که معمولا نظارتی برش نیست و کالای برخی از اقشار این معادن، کالای طیفی از سرمایه‌داران و پولدارهای کشور هستن که جابجا میشه، اما اینی که مردم چه بلایی بر سرشون میاد و این خانواده های معدنچی ها وقتی که 50 نفر 40 نفر یا 60 نفر در یک سانحه کشته میشن و این خب یک ضربه اجتماعی، خب اینها براشون مهمه. یک نکته هم من خدمتتون میگم، زیاد در کشور ما اتفاق سانحه معدن اتفاق میفته و اصلا دهه 90 گفته شده که 3000 سانحه معدن وجود داشته، 430 نفر کشته شدن، 13000 نفر هم زخمی شدن. اما معجزه رسانه رو شما اینجا میبینید که این بار وقتی که سانحه معدن طبس اتفاق میفته، این بمب منفجر میشه. قبلا میگه 430 نفر کشته شدن توی 10 سال خیلی زیاده، یعنی تقریبا میشه گفت که سالی 40-50 نفر کشته میشدن. اما آگاهی مردم اینقدر بالا رفته، تبادل اطلاعات اینقدر زیاده و حساسیت مردم نسبت به مسائل ملی در سطح ملی و در سطح کلان ملی اینقدر بالاست که یک معدن وقتی که ریزش میکنه و کارگرها کشته میشه، این تبدیل به بمب خبری میشه. قبلا از این خبرها نبود، در ایران هر اتفاق میافتاد میشد اون رو لاپوشانی کرد. اما مسئله این ریزش معدن و کشته شدن 50 کارگر مظلوم این معدن اینقدر مهم بود که حتی نامه اون مجتبی گفته بود که من کلاسامو تعطیل کردم، حتی اون رو هم تحت تاثیر قرار داد. مسئله ریزش معدن حتی اخبار جنگ لبنان رو هم تحت تاثیر قرار داد، به دلیل اینکه جامعه ایران وارد یک خودآگاهی بسیار قدرتمندی شده که هر اتفاقی بیفته، هر ایرانی آسیب ببینه و هر جای احساس کنند که کشور ما دچار خسارتی شده و مسئولیتش با این نظامه، با این مدیرانه، به مردم نرسیدن، تبدیل به یک موضوع بسیار پاپیولار و موضوع بسیار مهم اجتماعی میشه. اینی که شما الان ببینید من از پریروز تا حالا هر رسانه رو که باز میکنم عکس این معدنچی ها هست، هر تلویزیونی رادیو رو نگاه میکنید در کنار تحولات لبنان و اسرائیل شما میبینید عکس خانواده های معدنچی، و این به نظر من هر چند که باعث تاسفه، هر چند که ما ناراحت میشیم از اینکه هموطنانمون در دوران برده به صورت برده در معادن کار میکنن، سقف حقوق کارگرها از 12 میلیون بیشتره، اما اینها وقتی که برای 12 میلیون کار میکنن احتمالاً یک عالمه شیفت اضافه هم برمیدارن ولی اینکه حقوقشون به 16 میلیون 17 میلیون برسه، اما هر بار که میرن کار میکنن واقعا اینها جانشون رو در کف دستشون میگیرن و این مظلومیتی که مردم ایران دارن. و خیلی خوبه که افکار عمومی اینقدر نسبت به این مسئله حساسیت نشون داد و هنوز که هنوز داغ هست، به دلیلی که 11 نفر از برادران ما، از هموطنان ما، از مردم ایران هنوز در زیر اون خاک ها و انفجار معدن اون سانحه هستن و هنوز اونها رو نتونستن در بیارن. در هر حال من خودم به خانواده هاشون تسلیت میگم و امیدوارم که استاندارد معادن آنچنان بره بالا که ما دیگه اصلا شاهد این نباشیم که مردم ایران، کارگران، جوانان، به خصوص اون جوان 17 ساله‌ای که جز کارگرا بود، درس نخونده بود یا دبیرستان رو ترک کرده بود و وارد بازار کار شد، حتما احتیاج داشت، اما در این حادثه کشته شد و این بسیار قابل تأسف. من هم از طرف خودم و همکارانم در ایندیپندنت فارسی به خانواده های داغدار تسلیت میگم و ممنونم از شما که وقتتون رو مثل همیشه در اختیار ما گذاشتید. خواهش میکنم. محبت باشید.